سلام مسئولین عزیز، به بخش سیومی خوش آمدین. از این هفته ما شما میریم پرکتیکال کار میکنیم. انشالله در صنفم باز ما شما پرکتیکال کار میکنیم. از او پیش ما شما دیگه یک سافتویر داریم که بیخی یعنی با پرکتیکال هیچ فرقی نداره. او سیسکو پاکت ریسر است. شما میتونین سرچ بکنین، ایره بخوانین، باش بلد بسازین. ما شما امروز سیسکو پاکت ریسر را اینستال میکنیم و ازش کار میگیریم. ما میایم اینجا سافتویرش دارم، سرچ میکنم سیسکو فیر سیسکو. I will look on it packet tracer. اینی پاکت ریسر ورژن اپدیتش نیست. شما میتونین ورژن اپدیتش رو ببینین. ما اینو اینستال میکنم و ازش استفاده میکنیم. پس من میگم یس و بعد از او I accept امون اینستالیشن بای دیفالت مثل که دیگه اپلیکیشن است. اینستال بگیرین، خلاص نکست بگیرین، این اینستال میشه. ما شما پاکت ریسر اینستال میکنیم و عملا میبینیم که کدام کماند است و چگونه ما شما از راوتریم یک مود برو دیگه بریم و چگونه بازش کار بگیریم. این یار ما شما میتونیم از این طریق جا کانفیگر بکنیم. شما زمانی که این اینستال کردین با کمپانی سیسکو شما را ریدایرکت میکنه با خودم وبسایتش، اوجا لرنینگش وجود داره. شما میتونید از اونجا و اپدیتش هم دانلود بکنین و مکمل جزئیاتش هم میتونین از اونجا پیدا بکنین. پس ما شما اینستال شد و این را اوپن میکنم. باش که پاکت ریسر اینستال شد، لانچ شد، در اینجا فایل ها ذخیره میشه و پاکت ریسر ما باز میکنم. allow access. ما شما زمانی که پاکت ریسر را باز بکنیم بینمی تو یک شکل داره، شاید بازتان بلد باشین. اینجا شما میتونین فایل دیتا آپشن است و اینجا بعضی از شکل‌های دیگه است که ما شما روزمره استفاده میکنیم. این بخش نتورک دیوایس است، این راوتر است، سویچ است، هاب است، وایرلس دیوایس است، وان ایمولیشن است، فایروال است و اینجا بخش کامپیوتر است که شما میتونین کامپیوترها رو انتخاب کنین. شما میتونین دیگه دیوایس هایی که هر چیز که بخواین دیجا هست. اینی هم کامپوننت های مختلف اکتیویتور است، ای کیبل است، کدام کیبل استفاده میکنیم و اینی موضوعات مختلف است که شما میتونین ازش کار بگیرین. ما فعلا میایم یک راوتر 2911 را انتخاب میکنیم و این یک ذره زوم میکنم. این زمانی که ما شما انتخاب میکنیم ما نیاز داریم شکل اساسیش این است که زمانی که ما شما بالای راوتر مستقیم کلیک کردن نمیتونیم. این در این سافتویر است. شما زمانی که عملا میخواین با راوتر وصل شوین، شما باید یک کامپیوتر از طریق پورت کنسول، او روز گفتیم از پورت کنسول باید RS232 که ما شما در اینترفیس خود کامپیوتر داریم با راوتر پورت کنسول باید وصل شو. با پورت کنسول زمانی که با راوتر وصل میشین پس ما شما توانی زیر پیدا میکنیم. سافتویر پوتی یا تیراتیرم باید در می کامپیوتر اینستال باشه. پوتی یا هم تیراتیرم ما هم اینستال ندارم، سافتویرش باز برتامیتم. انشالله که آمدین پرکتیکال باز می کار انجام میتیم. پس ما شما سافتویر پوتی را باید در می کامپیوتر اینستال باشه. ایره ما شما ادمین میگیم، کسی که ادمین است و این راوتر مثال پانتون سلام است ما شما میخوایم کانفیگر بکنیم. پس میایم داخل از این کامپیوتر میشم و به دسکتاپ میایم. در دسکتاپ ما شما به ترمینال میریم. از طریق ترمینال ما شما در از طریق سافتویر پوتی هم ما شما به ترمینال مواجه میشین. اینمی حالات های با دیفالت انتخاب میکنیم، اوکی میکنیم. ببینید اینمی مرحله است که بوت میگم، مرحله که ما شما پیشترک داکسم گفتیم مرحله بوتینگ است. یعنی راوتر بوت شده و اینجا معلومات را پیدا کردن نتونسته، یعنی کدام کانفیگریشن هایی که وجود داره او پیدا نشده به خاطر که راوتر ما نو گرفتیم. پس ببینید در کدام مورد رفته سیستم کانفیگریشن دیالوگ. یعنی ما شما را با سیستم کانفیگریشن باید از سر بریم و کار بکنیم. اینجا از ما شما would you like to enter the initial configuration dialog میخواین با initial configuration dialog برین. ما اگر یس بگیریم استپ بای استپ پرسان میکنه، ما از اسکیپ میشیم میگیم نه. اگر یس هم بگیریم مشکل نیست، میگه آیا میخوای بیسیک منیجمنت ستاپ بکنی، ما میگم نه. would like to see the current interface summary میخوای اینترفیس های تو ببینی، یس اینترفیس های تو برات نشان میده که کدام اینترفیس هست. میتونی از اینجا نام راوتر تو مثال بتی یا هم کدام موضوع سیکرت پاسورد بتی. یعنی اینمی حالتایی است که با شما خود ما از طریق کماند میکنیم. از این خاطر اینجا اسکیپ کردم
پس اگر شما دفعه اول داخل میشین کوشش بکنین نو بگیرین و به خاطر که خود ما او را از طریق کماند میکنیم نیاز نیست که ما شما قدر چیز بکنیم. ترمینال میریم و ترمینال ای را اوکی میگیرم و میاییم در اینجا. اینمی مودی است که ما شما گفتیم پرایمری مود یا هم مودی که در حالت اولی لودد مود هم برازی میگه. چند مودی که ما شما گفتیم مود اولی امی است، علامهش با اینمی قسم است. اگر ما شما در اینجا سرچ بکنیم اینمی کماندایی است که ما شما میتونیم در اینجا عملی بکنیم. بدون از این دیگه هیچ کماندی رو نمیتونیم در اینجا ازش استفاده بکنیم که بازی هم در ما وقتش زمانی که کار داشتیم بخیر باز میخوانیم. بعد از ما شما کماند داریم به نام enable. کماند enable وظیفه‌ش می است که برای ما شما خود پس ما شما اگر بخوایم از یک مود از این مود بریم به مود پریویلیج مود بریم، ما شما از کماند enable استفاده میکنیم. enable ما شما را علامه ما شما را چنج میکنه با هش چنج میکنه. ما یک ذره می دیاگرام یک چیز بکنم که یک ذره سایز میا کلان شوه. پریفرنس و در پریفرنس فونت یک ذره زیاد میکنم سایزش ده و سیلای تولپت جنرال انترفیس ایرم 12 میکنم، ایرم 12 میکنم، ایره اپلای میکنم. خب بعد از اون میایم چک میکنیم به کجا ترمینال. اوکی ناو سی شد. ما شما پیش گفتیم اینی کماندایی است که میتونیم در اینیبل مود استفاده کرد و اگر بخوایم از اینیبل مود از مودی که مود بیسیک است لود است بخوایم به مود دیگه بریم از طریق کماند اینیبل ما شما را به اینی مود دایرکت میکنه. اگر اینجا ما شما کوشن پرس بکنیم ببینین خیلی کماندای زیاد است که در این مود ما شما میتونیم ازش استفاده کرد نسبت به اون مود. این نمی کماندایی است که ما شما میتونیم ببینیم. ما شما مثال میتونیم که چک بکنیم شو انترفیس بریف، انترفیس های خود چک بکنیم. شو انترفیس شو آی پی انترفیس بریف. ما شما میتونیم انترفیس های خود چک بکنیم. ببینین چند تا انترفیس داریم، گیگ 0/0، گیگ 0/1، گیگ 0/2 ولان 1. یعنی انترفیس نیست اما این بالا سه تا انترفیس است. ما شما میتونیم در راوتر چک بکنیم. مثال ما شما دیگه خیلی کماندای دیگه است شما اینجا میتونین چک بکنین که کدام کماند است، پینگ است، کلیر است. مثال پیش ما شما گفتیم شو ورژن، اگر ما ورژن کلیک کنم این ورژن راوتر برای ما شما نشان میده و در آخر ما شما گفتیم برای ما شما چی را نشان میده؟ کانفیگریشن رجیستر. ایمی نمبر است که برای ما شما میگه که ایمی کانفیگریشن رجیستر ما شما استفاده میکنیم. دیگه ما شما باز بخیر هر کدام از این میخوانیم. دیگه ما شما با مود زمانی که گلوبال کانفیگریشن مود میریم از کانفیگ ترمینال استفاده میکنیم. زمانی که میبینیم کانفیگ ترمینال ls کوشن میریم ببینید خیلی کماندای زیاد از در این مود وجود داره، خیلی زیاد است. هر بخش از خود کماندای ثبت داره که شما میتونین از اینجا استفاده بکنین. مثال ما میایم نام راوتر را چنج میکنم از کماند هاست نیم، بعد از بر شما میگیم نام راوتر سلام. زمانی که انتر میکنم بگیم نام راوتر از راوتر چنج شد به سلام تبدیل شد. ما شما دیگه میتونیم خیلی کارهای دیگر انجام بدیم. مثال میخوایم پسورد آن بکنیم، فعلا ما شما آمدیم پسورد نخواست. ما شما میتونیم از طریق کماند enable secret password ما میگیم پسورد باید enable بکنیم، پسورد اد بکنیم. پس ما میگیم انتر میکنم و enable password secret برش دادم و بعد از اون ما شما میتونیم که خیلی کماندهای دیگه مثال enable password اول سیکرت اوس میکنم، enable secret پسورد از بین میبرم، ضرور نیست. خب نو enable secret اول ما شما میایم enable پسورد. ما شما مود اولی که enable پیش دیدیم به خاطر از اون میخوایم پسورد اسرت بکنیم. پس enable پسورد کماند داریم. بعد از اون از خود پسورد که میخوایم اد بکنیم از سیسکو استفاده میکنیم. سیسکو پسورد است. حالا اگر اگزیت شویم و اگزیت شویم با اون میبریم. ما به مود اولی آمدم، اگر حالی انیبل بکنم ببین از ما پسورد میخواد. اگر ما پسورد اشتباه بدم برای ما اجازه نمیده تا که پسورد صحیح نتم. زمانی که پسورد صحیح دادم برای ما میتونه به مود دیگه داخل بکنه. مشکل از چی است؟ اگر یک کس ایره کپچر بکنه، مثال ما میگم شو رنینگ کانفیگریشن کماندایی که ما فعلا کار کردیم او رو برام نشان بده. اینا انیبل پسورد واضح نوشته است که چی است؟ سیکرت این سیسکو است.
یعنی اینمی اگر یک کس پکیت تو را کپچر بکنه یا به سیستم تو اکسس پیدا بکنه، پس این میتونه کلیرلی چک بکنه که پسورد چی هسته. به خاطر حل از این ما شما از کماند enable secret استفاده میکنیم. سیکرت برش میگیم که کدام حالت هسته. مثال ما برش میگیم که 5 میگم، یعنی سیکرت باید در 5 حالت باشه، بعد از اون پسورد برش میتم. مثال برش میگم که باز هم سیسکو میگم، با حرفای کلان میگم و اگزیت میشم. پس حال اگر ما باز بیایم مثال enable اینجا پسورد میخواه سیسکو، چرا که ما سیسکو را با حرف کلان دادیم، انتر میکنم. آها enable یک دفعه سیسکو، آها دفعه دومم سیسکو است، نه سیسکو شت enable دو پسورد دادیم، یک دفعه سیسکو enable خورد بود، دیگه دفعه کلش کلان بود. چرا کار نمیکنه؟ I don't know. خب شاید پسورد کدام چیز دیگه داده باشم، از این خاطر مشکل داره. خب این کماندایی بود که ما شما اصول همی است که ویدیو باید زیاد دراز نشه، توتال 45 دقیقه شوه. ما شما ویدیو بعدی بیسیک کانفیگریشن بخیر کلش در ویدیو کاور میکنم. شما فعلا فقط با اینترفیس های راوتر بلد شوین که چی اینترفیس ها داره و کدام اینترفیس است و چگونه کار میکنه. بخیر در هفته بعدی انشالله باز ما شما کماندای خیلی زیاد است، 100 کمانده است، اما در بین از 80-70 کماند که من لیست میکنم کدامش که ضرور است او را بخیر باز با دیتای کاور میکنیم. تا لکچر بعدی به خداوند، هفته بعدی به خداوند یکتا مسپارمتان. کوشش بکنین که از کرونا خود در امان بگیرین و کوشش بکنین خود سیف بگیرین. وقت خوب، روز خوب داشته باشین.